سلام دوستان، امروز همراه شما هستیم با فیلمی که از روی بزرگترین کتاب علمی تخیلی دنیا اقتباس شده. دون. به تد فیلم خوش اومدین. کارگردان این اثر بزرگ به عهده دنیس ویلنو بوده. آدم اسم ویلنو رو میشنوه خودش آماده میمونه با یه اثر بزرگ رو بشه. موسیقی اثر کار هانس زیمر بوده. هانس زیمر تنت رو ول کرده، همکاری با کریستوفر نولان رو کنار گذاشته تا بیاد روی این فیلم کار کنه. موسیقی فیلم به شدت در اختیار و در راستای فیلمه. به نظر من موسیقی خیلی خوب تونسته به خودش تو فیلم گسترش بده. اگه خواستش با یه مثال بگم مثل سوس ماکارونی میمونه. قشنگ خوش تو رشته به رشته فیلم جا داده بود. و صد البته این بهترین موسیقی نیست که هانس زیمر برای یک فیلم خلق کرده. شاید اون قلن احساساتی که ما با شنیدن موسیقی گلادیاتور بهمون دست میده رو اینجا وجود دژاوویی رو نداشته باشیم. و این نظر خود من اینه که هانس زیمر پارت دوم دونو میتره. بریم سراغ فیلمنامه و رمان. همونطور گفتیم فیلم یک اقتباس روی یک رمان. متأسفانه وقت نگم این رمان به اتمام برسونه. ولی یکی از دوستای توییتریم یک ماه قبل از اکران فیلم رمان به اتمام رسونده بود. من بعد از اینکه اثر رو دیدم نظرش در مورد فیلم و کیفیت اقتباس پرسیدم. اونم تو یه متن خیلی شکیل جواب داد. علی قبلا اسم اکانتش علی کوبریک، الان اسم تغییر داد به کوبریکوگرافی. آیدی اکانت توییترش میذارم تو لینک. حتما سر بزنید. رشته‌های بی‌نظیری میذاره. اول متن گفته خیلی جزئی. خدا رو شکر جزئی گفت. اگه کلی میگفت ما حالا در خدمتتون بودیم. بریم بپردازیم به متن. اکثر این تفاوت‌ها ناشی از اختلاف دو مدیوم ادبیات و سینما بوده. مثلا بعضی از درنگاه‌ها و لحظات رمان حذف شده بود یا جنسیت کاراکترهای فرعی تغییر کرده بود. در کل تغییراتی نبود که من که شیفته کتابم و اول کتاب رو خوندم برنجونه. اما بریم سراغ نقاط قوت. اقتباس از این کتاب حقیقتا سخته. نه فقط برای عظمت جهانسازی هربرت، بلکه برای اینکه این کتاب سرشار از لحظات شدیداً ناب، مهم و کاملا در جهت شخصیت پردازی کاراکتر پل حیاتیه. و از طرفی امکان ترجمه به مدیوم سینما در اکثر قریب به اتفاق این لحظات نظیر غیر ممکنه. رمان مثل رمان‌های شرقی کلاسیک نوشته شد و خیلی راسکلنیکوف-وار همچون رمان جنایت و مکافات کتاب پر از لحظاتی که پل جشن‌های شخصیتی، خیزش‌های درونی خودش رو تنها از طریق مکاشفه‌های درونی بسط میده و راویه برای من خواننده. منظورش اینجاست که پل راویه برای کسی که داره کتاب میخونه. کتاب پر از رویاها و خواب‌های صادقانه پل و از این قبیل مسائل و به شدت سخته بازگردانی این مسائل به زبان سینما و طبیعتاً اثر از یک ترجمه بی‌نقص عاجزه. ویلنو تا همینجا هم عملاً کار غیر ممکنی انجام داده. پیش‌بینی‌ها، طالع‌بینی‌ها و برخی از کشمکش‌های درونی پل احتمالاً دیگه نهایت چیزی بوده که فیلمساز امروزی توانایی به نمایش درآوردنش داشته. حال و هوای طراحی صحنه من یاد اثر قبلی ویلنو میندازه، یعنی بلید رانر. و اما ایرادات. جسیکا در فیلم به قدرت و صلابت جسیکا در رمان نبود. به واسطه فیلم برخی از لحظات بی‌نظیر رمان مثل مهمانی‌های فوق‌العاده جذاب اول رمان و جلسات دوک لیتو کوتاه یا کاملاً حذف شد که اینجا منو کمی رنجون. در مجموع بهترین حالت اقتباس یک سگانه بود، نه یک دوگانه. این هم مقصر ویلنو نیست، بلکه وارنره که از ترس فروش این اجازه رو نداد. همین که قسمت دوم اجازه ساختشو بدن و بسازن هم هنر کردن. اینم بگم قسمت‌های از کتاب که مونده خیلی تاثیرگذارتر و پرمخاطره‌تره و قرار یک فیلم حماسی‌تر و جذاب‌تر داشته باشه. من به شدت با حرف آخر علی موافقم. قشنگ ما شاهدیم که پارت یک دون قرار یک بیس و یک پایه باشه برای پارت دوم که پارت دوم بین پارت قرار بگیره و شروع کنه به یک تازی کردن. خیلی از فضا و صحنه‌ها از خاورمیانه الهام گرفته شده. بخش عظیمی از فیلمبرداری اصلا تو صحراهای کشور عربی بوده. و اما یک ایدئولوژی خاص پشت سر این الهامگیری وجود. رمان و فیلمنامه خیلی کنایه‌واره. شما دقت کرده باشین خاندان‌های مختلف سر یک ادویه خاص دارن برای به دست آوردن صحرا می‌جنگن. صحرایی که نماد خاورمیانه است. اون ادویه به مصداق نفته که هر خاندانی میخواد اون رو به دست بیاره. حالا برخیا میخوان بیان تمام بومی‌ها رو نابود کنن، فروش کل ادویه رو اختصاصی کنن برای خودشون. برخیا نه، برخیا میخوان بیان همکاری کنن. ولی از همه جالبتر منجی به نام پل که تو فیلم بهش ما بهش میگیم مهدی قرار بهت هدایت کنه این افراد بومی رو. یک فردی از یک دنیای دیگه میاد منجی میشه برای خاورمیانه. به آرم روی انگشتاش دقت، آرم آشنایی. نامگذاری آقای هربرت خیلی زیرکانه است. من بلافاصله اوایل فیلم که اسم دانکن رو شنیدم مطمئن شدم قرار ما یک خیانت بزرگ ببینیم. دانکن یک از شخصیت‌های اصلی نمایشنامه مکبث، نمایشنامه‌ای که ما تو شاهد خیانتی و اما کیفیت قاب‌ها ما اکستریم لانگ شات‌های فوق‌العاده می‌بینیم که تونسته به خوبی اون جهانبینی آقای هربرت رو از دنیای دان برام به تصویر بکشه. اکستریم لانگ شات‌های فوق‌العاده با نظم، فوق‌العاده پرجزئیات و ماجیکال. بعضی از قاب‌های فیلم معلوم بود که میزانسن، حال و هوا و اتمسفرشون رو از یک اثر بزرگتر الهام گرفتن. قشنگ فاز لارنس عربستان میداد محیط. فضاش کاملا فاز جنگ ستارگان و تا حدودی اودیسه فضایی استنلی کوبریک رو بهمون میداد.
در آخر بریم چند تا از نقدهای منتقدای راتن تومیتو رو هم بخونیم ببینیم اونا چه تصوری از فیلم داشتن. پیتر راینر: من کارگردانی را تحسین میکنم که ابتدا دنیای مستقل و در چنین مقیاسی را خلق کرده است، اما این یک حماسه‌ای برای چشم است نه برای یک قلب. چارلز برامسکو: ویلنو شاهکار چشمگیر از صنایع صنعتی محض را انجام داده که بسیار بزرگ و در این حال بسیار خالی میباشد، پر از مناظر شگفت‌انگیز اما با کمبود شدید شگفتی فیلم برداری شده است. ملانی مکفارلند: برداشت صرف از دون دنیس ویلنو یک برداشت جذاب و منسجم نیست. این گوته‌ور شدن منظورش در دنیای فیلمه، یک حس پرزرق و برق دارد که ما را ساعت‌ها درگیر طلسم خودش میکنه و پایانی که جرقه اشتیاق برای دیدن آینده را میدهد. آنتونی لین: چشم آدم ابتدا خیره میشود، بعد سیر میشود و در نهایت از تورم بی‌رحم مقیاس خسته میشود. کوین ماهر: ویلنو امسال اعلام کرده است که این فیلمی است که میخواد در سینما دیده شود. اقرار نکرده است. فکتون پایین میاد. اما چیزی از دون فاش نکرده است این است که از میزان کسالت بار بودن فکتون کپه میشه. IMDbش 8.3، راتن تومیتوش 83. در کل نمرات قابل قبولیه. ولی من به شخصه انتظار راتن تومیتو بالاتری رو داشتم. و در کنارش اثر سرتیفیکت فرش راتن تومیتو داره. امیدوارم این اثر رو ببینین و لذت ببرین. خداحافظ شما.